بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و اصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان إلى یوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه زیبای شگفتی های آفرینش. دوستان عزیز، هدف ما از این برنامه است که ما مسلمانان در جهان پهناوری که زندگی میکنیم باید فکر بکنیم، باندیشیم، تدبر بکنیم تا ما مسلمانان عقیده خود را راسخ بسازیم، ایمان خود را قوی بسازیم و به طاعت و بندگی خداوند بپردازیم. و غیر مسلمانان وقتی که در جهان می اندیشند اونها خالق جهان را بشناسند و به او ایمان بیاورند. این چی است؟ این خلاص هدف ما از این برنامه زیبای هست، آفرینش، شگفتی های آفرینش. دوستا، امروز یک به موضوع دیگر را اشاره میکنیم که خداوند متعال هم در قرآن عظیمشان فرموده است که این موضوعات هستی هست. موضوعات هستی. این جهان با تمام اسرارش، این جهان با تمام بزرگیش، این جهان با تمام پهناوریش، تا حال انسان نتوانسته است که حقیقت جهان درک بکند. انسان در یک جزء کوچکی از جهان قرار دارد. ما انسان ها نتوانستیم که تمام اسرار این جهان را درک بکنیم. ببین انسان ها چقدر ترقی کردن امروز در عصر فعلی. امروز ما در قرن 21 قرار داریم. در قرن 21، یعنی سال 2020 سال 2020 است و این قرن چی است؟ یعنی آغاز قرن 21 هست. در این قرن ببینید که انسان ها چقدر ترقی کردن، چقدر پیشرفت کردن، ولی باز هم نتوانسته انسان که حقیقت جهان را درک بکند. تقریبا شما هم شاید شنیده باشین و مطالعه کرده باشین که امروز کشورهای بزرگ که در بخش تکنولوژی و اختراع دست درازی دارن و دست بازی دارن، اونا کوشش کردن، خصوصا ببین در رابطه با زمین. این زمین است که ما بالای زمین زندگی میکنیم و زمین در این جهان یک بسیار بخش کوچکی هست. یک بخش کوچکی است در همین هستی که ما زندگی میکنیم. چرا؟ به خاطر از که در جهان کائناتی هست که تا حال انسان او را کشف نکرده است ولی موجود است، خصوصا در جهان فضایی یا در فضا. در فضا چی چیزهایی هست؟ چه نوع ستاره های هست و چه نوع سیاره های هست؟ حجمش به چه اندازه است؟ تعدادش به چه اندازه است؟ چه نوع حرکت میکند؟ چه نوع طبیعت دارد؟ تا ولی چیزها را انسان ها کشف نکردن ولی هست. امروز ببینین انسان بالای زمین زندگی میکند. کشورهای پیشرفته و مترقی امروز در صدد عزیز که ببینن اصل جهان چی است. این کره زمینی که بالای زندگی میکنیم، در زیر کره زمین چیست؟ در زیر کره زمین چی هست؟ تا ولی آیا ما درک کردیم؟ نه خیر. لذا بعضی کشورها تقریبا در اواخر قرن 20 کوشش کردن که زمین حفر بکنن توسط آلات بسیار پیشرفته و مترقی و ببینن که در زیر زمین چیست، در طبقات زمین. چرا که زمین طبقات دارد.
مثلا یک طبقهش او را طبقه خاکی میگوین، دیگه طبقهش طبقه مثلا سنگی هست، دیگه مثلا پایین که میرین در زمین چی چیزهایی است؟ گاز است، نفت است، پترول است، معادن هست. ولی وقتی که به آخر زمین میره او با کجا میرسد؟ آخرین نقطه زمین چیست؟ تا این انسان ها رو درک نکردن. این زمین حفر کنین و حفر بکنن وسطش چی است؟ آخرش چی است؟ و این مسافه به چی اندازه است؟ این انسان ها تا بالا درک نکردن. کوشش کردن، زمین حفر کردن، ولی تا حال به اندازه معلوماتی که مدارم، مثلا کشور روسیه تقریبا 18 کیلومتر مسافه را چی کرده بودن، یعنی کوشش کردن که زمینه حفر بکنن. آیا به آخرش رسیده است یا خیر؟ نه خیر. پس این زمین بسیار یک جزء کوچکی در این جهان هست. انسان آیا توانسته است که حقیقت زمین بداند؟ آیا انسان توانسته است که داخل زمین بداند، حجم زمین بداند؟ در اینجاست که انسان عاجز می شد. انسان باز انسان است، یعنی انسان یک مخلوق کوچکی هست، نمیتواند که تمام اسرار زمین را درک بکند. پس چی شود که انسان به جهان فضا برسد و او حقیقت ها را درک بکند؟ یک بخشی از بخش های جهان دوستا، یک چیزی که همگی ما رو میبینیم او را خورشید میگوین یا آفتاب میگوین. آفتاب، این آفتاب چیست؟ آفتاب یکی از مخلوقات خداوند است. صبح طلوع می کند، در وقت مغرب غروب می کند. بلند می شود صبح، وقتی که روز آغاز می شود آفتاب طلوع کرد. آفتاب طلوع کرد، زمین روشن ساخت، جهان روشن ساخت. ما توسط آفتاب یا نور آفتاب یا روشنی آفتاب آسمان نمی بینیم. آسمان ما می بینیم با چشم سر، آسمان نیلین. آسمان خداوند متعال آفریده است و بارها خداوند متعال به موضوع آسمان اشاره کرده است. و السماء بنیناها بأید و انا لموسعون. و السماء بنیناها بأید و انا لموسعون. یعنی ما آسمان چی کردیم؟ ما آسمان آفریدیم و بسیار استحکام، یعنی قوی آفریدیم. چی را؟ آسمان. و انا لموسعون، و ما امی آسمان چی میتیم؟ فراخ میسازیم. این آسمانی که ما در روز میبینیم دوستا، آسمان ما میبینیم چی وقت میبینیم؟ در روشنی آفتاب. پس آفتاب طلوع کرد، جهان بر ما روشن ساخت. در نتیجه روشنی آفتاب آسمان میبینیم، زمین میبینیم، کوه را میبینیم، جنگل ها را میبینیم، دریاها را میبینیم. وقتی که شب شد یعنی تاریک، شب شد یعنی تاریکی آمد. آفتاب غروب کرد، یک چیز دیگه طلوع میکنه که او را مهتاب میگوید. مهتاب هم خداوند او را به یک شکل دیگری آفریده است که در آغاز ماه‌های قمری هلال می باشد، آهسته آهسته بزرگ می شود تا که به 14 روز می رسد، به روز 14 می رسد. و روز 14 چیست؟ او را وقتی که قرص مهتاب تکمیل می شود، این را در زبان عربی بدر می گویند. بدر یعنی تکمیل شد. همین هلال که بسیار باریک و نازک بود، او به قمر رسید. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. یعنی خداوند ذات است که در آسمان برج‌های را آفریده است. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. و خداوند ذات است که آفتاب را آفرید و قمرا و مهتاب را آفرید منیرا روشن. پس ببینید دوستا،
آیا انسان ها تا حال توانستند که حقیقت مهتاب بدانند؟ این مهتاب چی هست؟ چقدر حجم دارد؟ در داخلش چی است؟ در بطنش چی است؟ چقدر حجم دارد؟ چقدر وسعت دارد؟ چقدر بزرگی دارد؟ این انسان ها شاید تخمینا یک معلوماتی را به دست آورده باشد، اما حقیقت از رو تا حال درک نکردن. این آفتاب که هم نور می دهد، هم حرارت می دهد، هم انرژی می دهد، این چیست؟ این حرارت آفتاب از چیست که از آفتاب به زمین می رسد و زمین را یا اهل زمین را گرم نگاه می کنند؟ اهل زمین را چی می کند؟ گرم نگاه می کنند توسط حرارتش. این حرارت آفتاب از چی هست؟ آیا روز شده است که ما انسان ها به اون متوجه شده باشیم که این حرارت است از چی پیدا شده است و وجود آفتاب چی هست؟ آیا تمام همین قرص آفتابی همش آتش هست یا از چیز دیگر ساخته شده است؟ این تا حال انسان ها نشناختن، انسان ها را نفهمیدن که آفتاب چیست. همگی ما میبینیم آفتاب، اون آفتاب از گرم است، اون آفتاب در زمستان حرارتش کم میشه، در تابستان زیاد میشه. این چی است؟ یعنی ما میبینیم و شنیدیم آفتاب است و آفتاب است، ولی حقیقتش چیست؟ این حرارت آفتاب از چی جور شده است و درجه حرارت خود آفتاب چقدر است؟ هسته آفتاب چقدر حرارت دارد؟ به چی اندازه؟ این معلومات است که انسان ها تخمینی اونها چی میکنن؟ این معلومات به دست آوردن، ولی تأکیدی نیست که بگویم ما 100% این معلومات است و این را ما به دست آوردیم، چرا که انسان نمیداند. درست است یک معلومات شاید انسان توسط علمشان، توسط تکنولوژی و توسط وسایلی که دارن اونها معلومات را به دست بیارن، اما تأکیداً گفته نمیتونیم که چنین و چنان است. چرا؟ انسان آنقدر توانایی ندارد که امروز در اسرار جهان داخل شود، و خداوند متعال است که آهسته آهسته کم کم علمش را بر انسان ها میدهد و انسان ها توسط این علم پیشرفت ترقی میکنن. انسان ها توسط همین علم چی میکنن؟ پیشرفت ترقی میکنن. اگر این علم خداوند بر انسان ندهد، انسان هیچ چیز کرده نمیتواند، انسان هیچ چیز نیست. پس دوستان عزیز، ما انسان ها با مرور زمان بدون شک پیشرفت میکنیم، ترقی میکنیم، اختراع میکنیم، وسایل جدید را کشف میکنیم، ولی از کنه یا حقیقت شناسایی جهان عاجز هستیم. نمیتوانیم که تمام اسرار جهان بدانیم. حتی ما حول خود هم درست ما درک کرده نمیتونیم که در ما حول ما چی هست و خدا متعال چه نوع کائنات را آفریده است. بعضی چیزای رو مرئی ما میگیم، یعنی مخلوقات مرئی هست که میبینیم، ولی بعضی مخلوقات لامرئی هست، یعنی از دید ما پوشیده هست، او رو تا بال انسان ها چی کردن؟ درک نکردن. پس انسان یعنی یک مخلوق عاجز، انسان یک مخلوق ناتوان. با وصف عاجزش، با وصف ناتوانیش، خداوند این جهان بزرگ برای ما انسان ها مسخر ساخته است و ما انسان ها را مکلف کرده است که باید حقایق جهان بشناسیم، شگفتی های آفرینش جهان در چی هست او را درک بکنیم. شگفتی های آفرینش جهان در چیست او را باید ما درک بکنیم، او را باید بشناسیم. به خاطر چی؟ به خاطر ازی که شناسایی جهان ما را به شناسایی پروردگار میرساند. اگر ما جهان درست شناختیم، به این معنی است که پروردگار خود درست شناختیم، خالق جهان درست شناختیم. حتی ما یک اصطلاح عام داریم، وقتی که یک چیز زیبا را انسان میبیند بدون یا غیر ارادی سبحان الله میگوید. خصوصا مسلمان یک چیز عجیبه که میبیند، یک چیز زیبا را، یک چیز عجیبه،
سبحان الله میگیم. چه معنی سبحان الله؟ به این معنی است که خداوند پاک است، خداوند است که این مخلوق به این زیبایی آفریده است. خداوند ذات عظیم هست، ذات زیبایی هست که این زیبایی را بر این مخلوق داده است. سبحان الله ما میگیم به زبان خود. پس این یعنی کار خوبی است که ما انسان ها در جهان فعلی که در او زندگی میکنیم ما باید حقیقت این جهان رو بشناسیم و فکر بکنیم در پهلوی از که ما بحث های علمی داشته باشیم در رابطه با مسائل جهان، کمی از فکر و اندیشه خود هم کار بگیریم. همین عقلی که خدا بر ما داده است از این باید استفاده بکنیم، از عقل خود کار بگیریم که این عقل ما رشد میکند، ترقی میکند. باید دقیق شویم. امروز ببینید الحمدلله به سطح جهان انسان خیلی خیلی در بخش های مختلف اونها چی میکنن؟ بحث های میکنن، خصوصا در پوهنتون ها، در دانشگاه ها، در کانون های علمی. مثلا یک بخش داریم او را فاکولته زراعت میگوین، یا مثلا فاکولته چی میگوین؟ فاکولته کشاورزی. یک فاکولته انجینری هست، فاکولته طب هست. این چی هست؟ یعنی همون بخش است که باید شاگردان در این رابطه چی بکنن؟ تخصص داشته باشن. در رابطه مثلا ببینید امروز یک شخصی است پی اچ دی میگیرد یا دکترا میگیرد، به مرحله دکترا میرسد، در مورد یک پرنده بحث میکند. در مورد یک پرنده و بسیار خوب است. مثلا یک از علما بود میگوید که من 15 سال در مورد یک پرنده یک بحث را نوشته کردم. مثلا میبینم اونجا کامera را میگذارم برای پرنده که چه نوع خصوصیات دارد، چه نوع زندگی میکند، چی میخورد، چی نمیخورد، چه قسم شبش است، روزش است، تمام امو حرکات پرنده را میبیند و او را باز چی میکنه؟ در رابطه بحث خود نوشته میکنه. کار خوبی هست. یا مثلا در بخش زراعت یا کشاورزی یک شخص در رابطه با یک درخت، در رابطه با یک میوه، در رابطه با یک از نباتات یک بحث خود نوشته میکنه. بسیار خوب است. خصوصیات این نبات چی هست و در چقدر مدت ای چی میشود؟ بزرگ میشود، ریشه هایش به چه شکل است و وضعیت داخلیش چی است. این همون مسائل است که این ما مسائل علمی میگوییم و انسان ها باید در همین مسائل فکر بکنند. ما انسان ها باید فکر بکنیم، چرا که همش خداوند متعال آفریده است و ما انسان ها باید در این چیزها فکر بکنیم، باندیشیم تا حقیقتی از این چیزها را بدانیم و ایمان خود قوی بسازیم و عقیده خود راسخ بسازیم. پس خداوند متعال برای ما شما توفیق بدهد دوستان عزیز که از اهل ایمان باشیم و از اهل تقوا باشیم، طاعت و بندگی خداوند متعال بکنیم. او ذاتی که این جهان عظیم برای ما و شما انسان ها آفریده هست. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.